چرا از مهربانی خدا زیاد استفاده نمی کنیم؟ ما چیزی که مانع میشه از رحمت خدا بهره برداری کنیم اینه که یکمی رو خودمون حساب میکنیم. این مانع عجبه، مغرور شدن به داشته ها و دارایی هاست. ما هیچ وقت مثل یه چاقوکش قدار بند ولد چموشه نمیدونم چی کار فلان بیسار مناجات نمی کنیم. نه، ما مثل آدم حسابی ها مناجات میکنیم. خدایا همونطور که شما مطلع هستید، بنده خب از بندگان خوب شما طبیعتا هستم و تا حالا هم خطایی نداشتم، اما گفتیم امشب بیایم محضر شما، اگر لطف بیشتری هست خب ما موافقیم. نه خب ما که خطاکار که هستیم، بله، بالاخره شاید کوتاهی سر زده باشه، بی اون نیست. این آدم مجسمه عجبه. این نمیتونه از رحمت خدا بهره برداری کنه. شبهای قدر دوست دارم برم تو این جمعیت ها، برم ببینم کی برای اولین بار داره میاد، تو پروندهش هم جمع کرده باشه جنایت حسابی ها، روش هم نشه صحبت کنه. بیان بگن آقا قرآن میخوای بهش بگن، میخواد قرآن بگیره، بگه نه، بگه اصلا روم نمیشه من دست به قرآن بزنم، من اصلا حرفی ندارم برای زدن. من اگه یه همچی آدمی رو شب قدر پیدا بکنم، میرم پشترش وای میستم، میگم خدایا هر چی به این میدی به منم بده. یه ذره عجب نداره، یه ذره قیافه نمیگیره. همه میرن شاد و شنگول سمت خونه، این هنو وایستاده. آخراش دیگه لب باز میکنه، خدایا به ما هم نگاه کردی. اون از رحمت خدا اون شب استفاده میکنه. بهره برداری از رحمت خدا خیلی سخته. برای چی؟ برای اینکه ما رو خودمون حساب باز میکنیم. خب حساب باز نکن ببینم. اگه تونستی مثل اون چاقو کشه بری جلسه توبه، نمیری که، نمیشه که، میشه. من اون قدرم الحمدلله وضعم خراب نیست. ما به اعمال انجام نداده خودمونم مغروریم. حالا اون که اعمال انجام داده میگیم حالا تا آخر ماه رمضان وقت داریم. ببین بابا، حالا تا آخر ماه رمضان شما که کاری نکردی که. میکنم، حالا ناراحت نباش. ما چیزی که مانع میشه از رحمت خدا بهره برداری کنیم اینه که یکمی رو خودمون حساب میکنیم. ما باید چیکار کنیم که دیگه رو خودمون حساب نکنیم؟ این ادعیه ائمه هدا واقعا فرصت طلاییه. صدا میزنه خدایا من اگر عمل صالحی داشتم که نباید بهش تکیه میکردم، باید به رحمت تو تکیه میکردم. خب حالا هم که ندارم اون عمل صالح، خب پس باید فقط به رحمت تو تکیه کنم. خب حالا اگه تو به من نگاه نکنی من چیکار بکنم؟